حال اعتماد سلب است. ولا تکونوا کالتی نشوی به مثل او زنی که نقضت غزلها، واس کرده، ایلا کرده غزلها، هم رشته خود که بافته، من بعد قوت، پس از استواری محکمی، انکاثن، پاره پاره، پراگنده کلش پس ایلا کرد. تتخذون ایمانکم، الله لی بر ما میگه تتخذون، میگیری شما ایمانکم قسمایتان، دخلن ذریعه فساد یا بهانه جویی بینکم، در بین خودیتان یک بانه واره جور کرده. چه رقم؟ ان تکون امتون هی اربا، به خاطر که و هم باشه یک جماعت، هی اربا که زیاد است، یعنی تعدادشان زیاد است یا مالشان زیاد است، من امتین از یک جماعت. این دم انتخابات خیلی چی میشه تطبیق میشه. یک دفعه میایه و ملک آمده، روی دار آمده، این قوم میخیزه، قریه والا در مسجد تقریر میکنه، ایتور گپای چرب و نرم جذاب میزنه، کلی مردم میگه قطعت هستیم، دستای خدا میتور بالا کرده رئیس. این تعهد است. خود لیکن این برای نفر دیگه پیدا شود که دلار هم قطعش داره، چی میگه؟ از این چی دیدیم؟ باز که برش میگه چرا قطع لوز کرده؟ میگه ان تکون امتون هی اربا من امتین، که باشه یک جماعت خیلی زیاد از جماعتی چی دیگه، یا در کسرت که یا خیلی زیاد هستن، یا در چی بگوی ثروت، مال داراییشان زیاد هستن. قرآن کریم میگه که شما تعهدات میده به خاطر چی میکنی؟ که اونجا جانب دیگر مصلحت میبینه، چرب میبینه، پله ترازو را چیستا گرنگ میبینه، امو طرف ملاق میخوره. تعهد که کردی تعهد استاد باش، البته که موافق شریعت باشه. یکی مخالف شریعت است، مخالف شریعت تعهد قابل چی نیست، او باید میده شا فرض است که تو میده بکنی. موافق شریعت بالکل دیگه او را میده باید نکنی. این را بهانه جور نکنی که نه. در اول اسلام بعضی مردم ها همینطور بود، یک دفعه می آمدن با مسلمانان تعهدات میکردن، باز بعد از این میبینید قطعی کفار است. سوال میکردن چرا شما قدیما تعهد کرده؟ والا شما کم هستی، ما خو میترسیم از ما خو خیلی زیاد است. این گپ عالی فعلا در کجاست؟ ممالک اسلامی. ممالک اسلامی را ببینید تعهدات قطعی میکنه. بگه تعهد کرده که ما وفا به اسلام میکنیم، قانون اسلام در ملک جاری میکنیم، مردم خود چیست در زیر سایه قانون اسلام رهبری میکنیم. زمانی که از باز نه قانون اسلام است، نه چیز نه، سودی جا رواج میشه، فحاشی جا رواج میشه، قماری جا برملا میشه، بندباری جا برملا میشه، قتل کفار، حتی نفر افراد خود میده در جنگ کفار در علیه کی؟ مسلمان ها. اما تو رست یا نه؟ امیال از ممالک اسلامی در افغانستان چی نیست؟ ترکیه همینجا چیش نیست؟ از اردن امیال فعلا اینجا اسکرش نیست؟ در افغانستان در مقابل مسلمان میجنگن. چی بانه میکنه؟ ان تکون امتون هی اربا من امتین، که یک جماعت زیاد است از چی کده؟ جماعت. ما والا میترسیم از اون ناحیه، اگر قطعش نکنیم باز اینطور میشه. قرآن کریم میگه تعهدات ذریعه فساد برای خود جور نکنی، که گاهی طرف یک دفعه مؤمن هستی به یک خط استوار هستی، امور ادامه بدی. بعضی دوستان هم اینطور است، خب موحد میباشه، ملا صاحب، مولوی صاحب یک قدر خب موحد است، رفته در یک قریه که بری اونجا که آثار توحید دش دیدن، و مولوی صاحب تو چرا اینطور میکنی؟ والا اینجا اکثریت هستن، یا اکثریت هستن، حالی پشت اکثریت است. برادر عالم هستی، امی منهج تواضع دمو هر قریه که هستی، تو را خود کس نمیکشه، خصوصا که از امو قریه باشی، واضح باشه منهجت، دینت، مسلکت، که کلگی بشناسته که تو فلانیستی. اینطور نکو که اینجا قطمه سلفی خدا میگیری، باز اونجا میری چیسته؟ هیچ نشان سلفیت در تو دیده میشه. قرآن کریم میگه این تعهدات اینطور نیست، هر جایی که میبینی که یک کمی لقمه پیدا میشه همونجا باز چیسته میره. اینطوری کارا را نکنی. ای چرا؟ ضرر به خودت داره، شخصیت خودت داره، سلب اعتماد میشی مردم سرت. همینطور ملاها را کس گپیش قبول داره؟ نداره. میگه ایره چی کنیم این دوریه منافق، اونجا اونطور است اینجا اینطور است، همینطور نمیگه. از همون خاطر من توصیم به مولوی صاحب همینطور است که در قریه‌تان رفته در کدام مسلکی بود اعلان کنه که اینی مسلکم است، و امی رقم نماز میخوانم، اینی رقم عادتم است، اینی رقم کلگی شناسا باشه. انشالله بس روز به روز مردم پیدا میشه. 4 روز تو ترجمه قرآن رو شروع کنی که چقدر جوان در گردت جمع بشه، به اخلاص تو دعوت بده که چی میشه. یا در یک جای چی هسته؟ چی میگه؟ چلپاسه واره، در هر محیط به مرنگ همون محیط است، کوی سیاه داره، کوی سوز داره، کوی زرد داره. این تو نشد.
در جای یک رقم است، یک جای پیش الله رفته نیستی. اگر امی گپ حق است، امیر حق است، هر جای حق است. تنها در هیچ حق نیست، در هر جای حق است. اونجا من میتور چی بکن؟ از او خاطر قرآن کریم گپا را به دولت متعلق است، به وکیل پارلمان متعلق است، به امام متعلق است، به ملا متعلق است، به شاگرد متعلق است، به کلگی همی گپ گفته میشه که تعهد اگر توی را عملی نمیکنی شخصیتت خراب میشه. و این یک عملی است که نعوذ بالله مثل موزنی چی واره که بسته میکنی باز پس چی میکنی. از همون خاطر مولوی صاحبایی که وعده میکنه که فلان درس میخوانم باز اعلام میکنه یام دی داخل میشه. تعهد کن. چرا؟ اعتبارت ساقط میشه، شخصیتت خراب میشه، پایین میاد، مردم سر دی اعتماد نمیکنه. از همه کرده مردمای متدین در تعهدات خود خب محکم استاد باشه، ولو که هر قدر خساره را متحمل میشه، پروا نداره، خیر است. ما و شما هم میتور هستیم. اولین معرض امی خطر ما و شما فعلا قرار گرفتیم. چرا؟ دیگرها در اکثریت قرار داره، تو در چیستی؟ حالی نگوی که والا دیگرها زیاد شده نمیشه، نه، پابند باش، خیر است. نخواد که امو سختیایی که سر صحابه آمده که در دیگ جوش انداخته شانه، در شطرها بسته کده شانه، سنگار سرش چپه کده، در گرمیا کش کده شده، سر ریگای سرخ سر ما شده؟ نشده. چرا از دین خود، از عقیده خود ما دفاع نکنیم، بترسیم، حراس داشته باشیم؟ نه، پابند دین خود باشیم. تعهد کردیم زمانی که توی ایران را منهج پذیرفتی، تعهد با الله کردی، حالی غیر از الله از کسی دیگه نترس. امی متانت، امی استواری و پایداری و مستحکمی تا انشالله تو نشان بدی، باز میبینی که الله برات عزت میده یا نمیده، تعداد در چند میرسه. اما تو که یک دفعه یک رقم است، یک دفعه مردم میگه خودش استوار نیست، متزلزل است عقیدش، چی که پیش قبول کنیم؟ انما یبلوکم الله به، بله اصل حقیقت الله بیان میکنه. بس اوقات همی طور میشه تو در یک فرقه که یقینا به حق استوار است، دعوت حق میده، دوجه هستی، لیکن جانب مقابل کشوفه شو یا اویو سر و صدایش زیاد میبینی، حالی دیگه اون طرف چپا نشو. چرا؟ این کار به خاطر ای است که الله امتحان میکنه. انما یبلوکم الله بی، یقینا به تعهدات الله امتحان میکنه شما را، بین می تعهدات که آیا پابند تعهد هستی ولو که هر نوع سختی سرت آمد. یعنی که گاهی یک رنگ میگیری، گاهی رنگ دیگر. استقامت اختیار کن. یک ولیبینن لکم یوم القیامت، و دیگه به خاطری که الله حقیقت واضح کنه برای شما در روز قیامت، شناسایی کنه که کی مستحق افتخار است، کی مستحق جنت و مرتبه بالاست، کدام است. و آدم اینه که قطعی هر کس امو رقم است. مناسب والا خب موحد بودی، خب از مدینه فارغ است، حالی چی میکنه؟ کلی بدعت ها کرده روی از مدینه فارغ است. به خاطر چی؟ حقیقت معلوم میکنه که کی واقعا مؤمن واقعی است، که در هر حالت از دین و عقیده و منهج خود نمیگرده. ولیبینن لکم یوم القیامت، که واضح بسازه برای شما در روز قیامت ما و حقیقتایی را کنتم فیه تختلفون، که شما دو اختلاف داشته عملا. اونجا عملا ثابت میکنه الله کسایی که اینی آدم اینی ترگب شد، ترازو را طرف گرنگ دید، رفت طرف ازو بدون لحاظ عقیده و دین. ولو شاء الله، چرا الله نمیتونه کلگی یک رنگ بسازه؟ میسازه، باز افتخار به تو باقی نمیمانه. اگر کلگی جبران در یک راه باشه، تو چی افتخار داری؟ چی امتیاز داری؟ درجه تو دی نمیسته که مردم در کشمکش هستی او تو رای حق محکم گرفته، مردم تو را میکوبد، تو میگی اعلان نمیکنم، فقط اینی حق است، بکشتم شوم اعلان نمیکنم. اینی امتیازی توست، اینی افتخاری توست. الله به می خاطر می گپا را پیدا کرده. از همون خاطر وقت درد رنج دی را بر ما میاثر میشه، خفن سرش نشوی، شکری الله را بکشی، تنها از الله متعال استقامت طلب بکنی که الله ما را پایدار بسازی، خلل در آخر عمر ما واقع نکنی که در بدر شویم، کدام طرف دیگه بریم. ولو شاء الله، اگر الله میخواست لجعلکم امه واحده، میگردانید شما را یک جماعت، یک امت، بالا یک دین. ولکن یضل من یشاء، لیکن الله گمراه میکنه کسی را که الله بخواه، و یهدی هدایت میکنه من یشاء، کسی را که الله بخواه. مطلقاً بی اختیار نه، اختیارات به بندگان خود میده، امکانات میده، لیکن بعد از او بنده را میبینه که کدام را انتخاب میکنه. اگر این امکانات در راه دلالت در پیش میگیره، خامخا گمراهی مرتب میشه سرش. اگر نیکی راه هدایت، امکانات در راه هدایت استفاده میکنه، خامخا هدایت سرش چی میشه؟ مرتب میشه. اختیار در پیش توسته. ولا تسالن، از همون خاطر الله میگه ولا تسالن، خامخا شما سوال کرده میشه، اما کنتم تعملون، در مورد کلی عمل کردایتان. چرا این عمل کرده انجام داد؟ به کدام انگیزه؟ به کدام عقیده؟
این ملاها از پیش الله سوال میکنه بدعت ها را که میکردی چرا؟ چرا میکردی؟ دلیل برای ما بگو. خواد که دلیل دیره گفت که وای الله ما را باز امامت میکشید. خب میکشید از امامت، باز از گشنگی میمردیم. خب سری رزاق بودن ما تو عقیده نداشتی که رزق ما میدم؟ این ملاها باز جواب بگو. یعنی جواب گفته میتونه نمیتونه جواب بگو. ولا تتخذوا ایمانکم دخلا بینکم، نگردانی قسمایتان ذریعه فساد جور شدن در بین خودتان یا بهانه جویی در بین خودتان. فتزل قدم بعد ثبوتها، یکی با تقلید کردن شما چی میشه؟ دیگرها تقلید شما را میکنه، شما تعهد و پیمانتان محکم بسته نکردی، پس می لغزه قدمون یک قدم دیگرها بعد ثبوتها، پس از ثابت شدنش به سبب شما قدمای از ما می لغزه. چرا؟ شما یک دفعه تعهد میکنی مثلا به اسلام، باز پابند اسلام نیستی یا پابند امو تعهداتتان نیستی، باز وقتی که دیگرها شما را ببینه، شما خو مقتداستی، دیگرها که شما را ببینه او گم که توری دین به درد ما نمیخوره که یک روز یک رقم است، دیگر روز دیگر تیر زمی. و تذوق السوء، شما بچشه از سوء ثمره زشتی نمی عملتانه بما صددتم، به سبب ازی که شما منع کردی مردم عن سبیل الله، از راه الله. اگر تو پابند در تعهدت بودی، در روز اول که همی عقیده را پذیرفتی با کم استوار استاد شدی، نگشتی از پیشش، مردم میگه که دین ازی بسیار حق است، یقینا مرد است، همین دین راست است، دیگه مردم هم چی میشه؟ تشویق و ترغیب میشه. اگر توی امروز پذیرفتی چیستا این دینه، ثواب و سعی میکنی که قطعی در دلی اسقاط خورا شیشتی، باز دیگه مردم میگه تیر زمینی گپای از این میگه دیگه گوش نگیری. دین روز یک چیز میگفتی امروز دیگه چیز میگه، همون طور است نیست، همون طور است. ولکم عذاب عظیم، برای شما باز عذاب خیلی بزرگ است. تعهدات الله را پشتی سر گذاشتی. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قلیلا، دیگه وجه برای تعهدات میده شدن چیسته؟ منافع شخصی و دنیوی آدم، مادی آدم در خطر میفته، ملا تو را نمیگیره، مردم سه دیگه نه خلاص شدی از ملایی که تو را ملا بگیره. تو دعوت توحید داده یا اولیاء را قبول نداری چی رقم قبول؟ اولیاء را که اینطور قبول کو که وا آجت رو مشکل کشاست نه قبول شدن اولیاء بنزد از یا چیز بگه که فقط مشکل کشا آجت روا دانستی تو ولی را قبول داری اگر نیکی گفتی ولی صاحب کرامت هم میگه که الله چیستا برای عزتمندی از او ظاهر کرده، نه این را ولی، این عقیده به ولی نیست. ولی بنزد از یا آجت روا مشکل کشا، آلی که تو این گپا را گفتی خلاص شدی، خط کشیدی در سر امامتی، تو کسی نمیپذیرته. الله میگه نکنه، این مادیات دنیا چند روز است. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قلیلا، شما نگیرید نخرید با پیمانایی که امر الله بسته میکنه، ثمنا قلیلا، قیمت ناچیز است. دنیا قیمت ناچیز است. توسط قسمای طور نکنی، تعهدات قطعی کسی میکنی یک چیزی را که حاصل کردی در دل میگی که نه یقین بک اگه عمل بکنم، این طوریم نباشه. یک نگیری به تعهدات الله، اونجا تعهد با الله بسته که ما پابند دین هستم، اونجا باز که متاع دنیا پیدا شود باز دیگه جان برش نداری. انما عند الله هو خیر لكم، یقینا چیزی که ثواب و پاداشی که به نزد الله متعال است خیلی بهتر است برای شما، به خاطر دین الله متعال که کدام حالت سری تو آمده سختی کلش الله پاداش میده و خیلی بهتر است. ان کنتم تعلمون، لیکن این هر کس نمیدانه، کسی که علم داره، علم برش حاصل است که بله دنیا هر قدر باشه آخرش رفته نیست، آخرش هیچ چیزم باقی نمیمانه، مال منال دارایی اولاد کش فش های. شما میبینی خود مشاهده میکنی کسایی که دروازه باز میشد یک طرف حرکت میکرد کلی سرکا بند میشد، هر طرف کلگی کسی بری پیش شده نمیتونست. روزی فرا رسید که نه اسکر نه بادیگارد نه کشوفش نه چیستا گاردی امنیتی هیچ کس منع کرده نتونست، رفت. بله انسان اگر علم داشته باشه، این گپا علم میخواه. ما عندکم ینفد، آن چیزی که به نزد شماست از بین میره، زوال پذیر است، یا به مرگ خودت میموری یا او چیزا از بین میره. همه این نعمت ها اگر جوانی داری، اگر قوت داری، اگر قدرت داری، کلی چیزا برات باقی ماندنی نیست، یا خودت میری یا از پیشت میره. و ما عند الله باق، آن چیزی که به نزد الله متعال است او باقی است. الله اکبر. ولنجزین الذین صبروا، بله چیزی که به نزد الله باقی میمانه او چیزا حاصل کردن بری خود تکلیف میخواه، رنج میخواه، برداشت میخواه. کدام مردم است؟
ولا نجزین خامخا پاداش میدم الذین مردمایی را صبرو که استقامت ورزیدن محکم کردن اجرهم اجر از یا رب به احسن ما کانوا یعملون و بهترین اون چیزی که انجام داده. عملی از یا خیلی ناچیز اما الله پاداشایی را میده که هیچ حساب نمیشه. الله اوتون نصیب بکنه. قرآن کریم چی یک دستور و وصیت نیک بر ما کرده. میتونیم عمر خود ارزش بدیم، عمل خود ارزش بدیم، تمام کردار و گفتار خود یک ارزش بدیم که قطعا از بین نروه، تو بروی خوب باقی بمانه. بله، هر گفتار و کردار ما که رابطه با الله پیدا کرد او باقی است. هر کارید به خاطر الله، دوستید، دشمنید، گفتارت، کردارت، نشستت، برخاستت، دعوتت، عبادتت، کلش به خاطر الله متعال. انسانی که عمر خدا قیمت میده این می رقم قیمت میده که هر لحظه عمر خدا به خاطر الله تیر میکنه، سپری میکنه، عملش به خاطر الله، کردارش به خاطر الله، رابطش به خاطر الله. چی توصیه بزرگی است که یقینا اگر میخوای جاودان باشی قطعا فنا نبی اثرت، فقط کل چیزای تا مربوطی کی بساز الله، فقط گری بده با الله، گری بده خلاص دیگه آرام باش، نفت سرش نمیاد، زوال سرش نمیاد. توصیه نیک است. خو لیکن این گری دادن مفت نیست، این گری دادن برای خود تحمل مشقات میکنه. تا که صبر و استقامت نباشه انسان گری داده نمیتونه. دستی گری اینمی انتخابات روان است، از 4 طرف خانواده سرت محکم بشه، ده فلانی بده قومی ماست، امیره که ما کامیه سوارز به دردی ما میخوره. نه، حالی دیده میشه که تو کدام نقطه را لحاظ میکنی، نقطه رای دادن ندادن، باز در رای دادن کدام نقطه را لحاظ میکنی. مرحله به مرحله مورد امتحان الله قرار میگی که حالی حرکت و گفتارت به خاطر الله یا به خاطر اموری لحاظای دیگه است. مفت نیست. کل گپای نمی قسم که تعلق به الله داشته باشه و جاودان است. خو لیکن صبر میخواه، استقامت میخواه. چرا منفور میشی؟ همین کار نکنی چی میگه؟ وای تو قومم لیاز نمیکنی، تو بیخی مسلمان نیستی، من پدر هستم سرت حق دارم، من برات میگم. نمیگه براتون نمیتور، براتون میگه تو چی رقم مسلمان گپی پدر نمیگیری. همین قنه میگه که من اولاد خدا به معصیت امر کردم یا به اطاعت. چی؟ اطاعت کدامش؟ حکم الله متعال است، مشروع است یا غیر مشروع؟ نه، هر رقم که میشه وی من شوهر هستم ابرویت بچین، اطاعت مرا بکن. خواهرای خیلی ورزیده ما که داد از دعوت میزدن، آخرش در رایشگاه بردن، آخرش ابروها را سرش چین، اسیر شهوت شد. جوانایی که اوه این ریش انبو اتر دمازای دور و دراز میخوان، توی فلانیست کجاست؟ در فلانی هتل. یک وقت میری که ریش چت پت کله است، او آدم دیگه است. پتلونی چی رقمی را بی که در جای قطیسیا عروسی شیرت عکاسی کرده، کوچه با کوچه گشته. او این چی شده سرش؟ الله خاتمه ما را نکنه. گپا مفت نیسته. این صبر و استقامت میخواه، یادتان باشه. صبر استقامت، توفیق الله که قطع آدم همراه نباشه انسان بسیار عاجز است. یک قدر عاجز است که پرسان نکن، بعدنا گپ فریب میخوره. ابلیس لعینی تور گپا را بر زرندود کنه، مدیرای شیطان در گرد جمع شوه. یک روزی خوشی داری او یک روز ریشه سوچه صفا زنی تام خوشونه، مادری تام خوشا وا لازم گرفته، نمیده دختره کی نکنه، نمیده. الله هیچ نده. زمانی که خاندانی که تو را در دین نمیگذاره با او خاندان تو خیشی میکنی، عمر قطش تیر میکنی. السلام علیکم، ما میرم کسی را پیدا میکنم غریب بیچاره را قطم دین بپذیره. حالی عذرا چیست؟ عذرا برای مردم چیست؟ خیشا قبول نداره، ساز و صورت نکن، نه والا نمیپذیره. خب امروز که گپی تو را به اسلام قناعت نداره، سبب تو قناعت داره، خب شریک زندگیت میشه. خوی گپا مفت نیست. قرآن امیره میگه ولنجزین الذین صبروا، یقینا ما پاداش میدیم به کسانی که استقامت میورزه، از صبر کار میگیره، اجرهم پاداششان به احسن ما کانوا یعملون، و بهترین آن چیزی که یا انجام داده. عمل ما تو خیلی کم است، موقت است، زمانی است، برای چند دقیقه است، اما پاداش الله آنقدر جاودان است که پرسان نکن. من عمل صالحا من ذکر و انثی، الله اکبر. قبولیت عمل به نزد الله پیر جوان مرد زن، بگوی فلانی خان از کدام نسب، در کدام وطن، کدام نژاد، کدام زبان، کدام جنس است نداره.
پیش الله متعال بس عقیده و عمل درست معتبر است. من عمل صالحا، کسی که عمل درست انجام میده. عمل درست کی را میگه؟ چند شرط داره؟ 2 شرط. خالص برای الله، مطابق نقشه کی؟ کسی که عمل درست انجام میده. من ذکرین، از هر مردی باشه او انسا یا زن باشه. من ذکرین از چی؟ مذکر باشه از مؤنث باشه، هر کس کی باشه. و هو مؤمن، خو حال است که مؤمن باشه، عقیده درست توحید الله را داشته باشه. چی میگه؟ که عمل میکنی الله وعده کرده فلنحیینه، یقینا ما زندگی میدیم یا را زندگی نصیب میکنیم، حیاتا طیبتا، زندگی پاکیزه مکمل، رنج، غم، تکلیف، خیانت، دروغ، چیسته، بدگویی، دشنام، هیچ چیز دش نباشه. همینطور زندگی را نصیبش میکن. حیات طیبه، توفیق اعمال درسته، قدم قدم که میگذاره غیر از عمل درست دیگه چیز نمی باشه. شرط است که عقیده صحیح و عمل صحیح باشه. ولنجزینهم، خامخا پاداش میدیم به اینطور مردم ها، اجرهم به احسن ما کانوا یعملون، پاداششان با بهترین آن چیزی که انجام داده بهتر از این برشان میدیم. قرآن کریم چی اعلان بزرگ میکنه؟ شخصیت زن و مرد چی فرقی داره؟ بله، مطابق است اوصافی که الله در وجودشان تقسیم کرده، مطابق از او تفاوت ها وجود داره. بعضی صلاحیت یک کار داره، یک وظیفه را، و بعضی صلاحیت دیگه وظیفه را. و این تفاوت صلاحیت ها تنها در زن و مرد نیست، در مردان است. یک مرد صلاحیت دکتری را داره، دیگهش از انجینری را. این تقسیمات صلاحیت ها شخصیت مرد پایان نآورده. این برای تعمیر زندگی است. اما هر کس در محدودی صلاحیت خود مورد امتحان الله قرار میگیره. دکتر در دکتری خود، چه پنچرمین در پنچرمینی خود. هر کس مورد امتحان الله متعال است. وظیفه را به کدام سیستم ادا میکنه. تفاوتی که در بین مذکر و مؤنث آمده به اعتبار اینمی اوصافی که الله بخشش کرده در وجود هر کسی، از مرد از زن. اما شخصیت انسانی هیچ نوع تفاوت در بین مذکر و مؤنث نیست. کسی که مقبول دربار الله متعال میشه، او معیار علایده است. او تعلق به ذکور بودن و مؤنث بودن و ناس بودن قطعا نداره. و کدام است؟ عقیده صحیح و عمل چی؟ صالح. اینی معیار برای برتری و بهتری به نزد الله متعال است. در اینجا فرقا قطعا در بین مذکر و مؤنث اموری است که کسب میشه، اموری است که هر کس به دست آورده میتونه. ما او روز براتان گفتم که الحمدلله در میدان دعوت خواهر از پیشتان پیشگام است. در می زمستان چند حلقه داشتی برای تدریستان؟ کدام وقت ساعتتان دادی برای تعلیم دیگران، برای دعوت دیگران؟ وقتی محاسبه خودی ما بکنیم در صفر میبرایم. ما میبینیم الحمدلله ثمرات بالکل با چشم سر مشاهده میکنیم که دعوت در کدام ساحه روان است. فرق در بین مذکر و مؤنث نیست. عمل صالح و عقیده درست، این معیار است پیش الله متعال و هیچ کدام تفاوتی نداره.